سلام به تمام بیننده ها و کسایی که این ویدیو را میبینید. تشکر. قدر ما همراه باشید. امروز مو یک از جای دیدنی در شهر سونه استان ورملند سویدن همده و شمول یک از جای دیدنی را نشان بده. قدر ما همراه باشید. تشکر. من میخوایم یک دفعه برم داخل امزه رستورانی که داره، یک جوری کافه رستورانه، یک سری بیزنیم ببینیم چی دیره و جایش چیرقنه. احتمالا داره بسته همونن جون که موس تقریبا دیر آمده اینجوری ساعتای 4 به بعده. داخلش هم یک فضای قدیمی و همه چیز تقریبا فکرم داره، حتی بستنیم داره. طرف اینجا هم یک بستنی داره کسی که هوای بستنی کرد. خوبی از اینجا که مثلا بینیم جای نشستن بله در بیرون یک طبیعت یا یک منظره خیلی خوبشی داره. من میخواستم یک تاریخچه کوچیکی منطقه همین توسنبری کلتن را بلدشون بگیم. یکی از چشم اندازی های قدیمی شناخته شده منطقه ورملند سویدن هست. اینجا جایی که طبیعت وحشی اسکاندیناویایی هنوز شکل اصلی خود را حفظ کرده. سالهای پیش مردم امزی محل از جنگل های اطراف از این منطقه به زندگی روزمره استفاده میکرده و از چوب درخت و برای ساخت خانه و گرم کردن خود از زمستان های طولانی سوید استفاده میکرده. مسیرهای کوهستانی و اطراف از این راه عبورش نفرهای شکارچی و مسافرها بوده و این ارتفاع همیشه به خاطر دیدی وسیع و موقعیت خاصش اهمیت خاصی داشته بله مردم اون منطقه و مسافران، چون از بالای صخره میتونه بیشتر و بخش بزرگی از جنگل‌ها و دریاچه ورملند را ببینه آدم. منطقه سونه خودش هم پیشینه فرهنگ مهمی داشته و به طبیعت و افسانه ها و داستان های قدیمی سوید معروف شده یا معروف است. بسیاری از مردم معتقد آرامش از این منطقه چیزی فراتر از یک منظره، حسی از سکوت، نزدیکی به طبیعت که در شهر کمتر آدم پیدا نه، مخصوصا کسایی که در سویدن. امروز توسنبر کلتن یکی از این تقریبا محبوب ترین مقصد پیاده روی عکاسی در ورملند تبدیل شده که مردم نه تنها از سویدن بس که از کشورهای نروژی هم در اینجا میه. البته در تابستان کسایی که اگر دوست دارین برین اولی صبح برین، چون که اولی صبح خیلی قشنگ میشه. یک مه صبحگاهی روی تمام جنگل‌های منظره را میگیره که این کسایی که در شمال ایران رفتشه همچین منظره را میتونه مثلا ببینه. در ایران طرفای شمال منطقه‌ایش همچین طبیعتی داره، نه به تمیزی اما نزدیک. اما در زمستان هم میتونه آدم باید، چون که راه ماشین داره و تمام صخره‌ها و درخت‌ها را سفید پوش از برف هم. طوری که انگار بخشی از قصه شمال اروپا زنده میشه. یا مسیر ماشین چه طرف پایین بریم
ببینیم جای قشنگ دیدنی سونه را. هم طبیعتش واقعا قشنگه، یک طبیعت بی‌نظیر داره، هم توی تابستان و هم در زمستان. خوبی از این جای اینجا که مثلا آدم با ماشین میتونه راحت بره و این هم یکی از جای لبی یا که یک جوری هم رستوران فکر کنم و هم هتل. یک چرخی زدیم امروز با ارشاد اومدیم دیگه. ارشاد جان جای خوبی سونه رو دستن زندگی ده و جای خوبی سونه رو 100% بهتر میدن. عجیب بود اون لب او که ما رفتیم خیلی پشه زیاد بود. تقریبا این قسمت ها اینقدر پشه بیاید در دوربین بتونیم بگیریم. نه فکر نکنم دیدهش نه. بینه ارشاد جان وایساده منتظر. یعنی هتل رستورانی که گفتیم جای قشنگه اصلا بله نروژی ها، ولی از ما شما زیاد جذبه خاصی نداره. اینجا یک جای دیدنی دیگه سونایه که این مجسمه ای که روبروی ما هست یکی از مجسمه های تاریخی فکر کنم، چون که فکر کنم نقشه ورملان را با سنگ در آوردن. ما بریم یک دفعه وایسیم اونجا سعی کنیم چقدر بزرگ این نقشه. رویش هم یک عقاب فکر کنم. یک چیزای تاریخی بود و اینجا ویوی که هم رو به آب و هم مثلا کسایی که در گلف علاقه دارن. اینجا یک جای گلفی خیلی خوبیه. واقعا خیلی قشنگه. البته اینجا بیشتر فکرم نزدیک نروژی زیاد میه اینجا. تا از دیگه شهرام زیاد میه. هم کمپینگ پلاتس خوبی داره و هم جای بازی خوبی داره ولی گلف و فضای خیلی قشنگ و خوبیه. این هم پایانی ویدیو از ما در شهر سونه. شهر قشنگه، شهری بله کسایی که کمپینگ رو دوست دارن و طبیعت رو دوست دارن. و تشکر که دوستا و فالوورا که ویدیو از ما سعی کردین. و تشکر آقای ارشاد که از ما همراه بوده این ویدیو.